جنگنده تمام ایرانی کوثر هستیم. در پایگاه هوایی مهرآباد تیمی از مهندسان، تکنیسیان‌ها و خلبان‌های نظامی گرد هم آمده‌اند تا به روزرسانی‌ها و پیشرفت‌های جت جنگنده کوثر را بررسی کنند. کوثر که یکی از دستاوردهای برجسته صنعت هوایی ایران به شمار می‌رود، نتیجه سالها تلاش مهندسان داخلی برای تولید جنگنده‌های متناسب با نیازهای دفاعی کشور است. این جلسه با هدف بررسی جزئیات فنی و قابلیت‌های جدید این هواپیما برگزار می‌شود. در ابتدای جلسه سرهنگ رضایی که از خلبانان با سابقه نیروی هوایی است، توضیحاتی را درباره اهمیت و ویژگی‌های جنگنده کوثر ارائه می‌دهد. او توضیح می‌دهد که کوثر بر اساس جنگنده F5 ساخته شده و مهندسان ایرانی با بهره‌گیری از فناوری‌های مدرن آن را برای عملیات‌های امروزی بهینه‌سازی کرده‌اند. این جنگنده به سیستم‌های الکترونیکی پیشرفته، اویونیک‌های بومی و قابلیت حمل تسلیحات مختلف مجهز شده است. همچنین توانایی مانور بالا و سرعت مناسب این جنگنده آن را به گزینه‌ای مناسب برای نبردهای هوایی و دفاع هوایی تبدیل کرده است. یکی از بخش‌های مهم جلسه به بررسی سیستم‌های اویونیکی جنگنده کوثر اختصاص دارد. مهندس شریفی که یکی از طراحان اصلی این سیستم هاست، توضیح می‌دهد که اویونیک کوثر شامل تجهیزات پیچیده و پیشرفته‌ای است که به خلبان این امکان را می‌دهد تا محیط نبرد را به خوبی ارزیابی کرده و تصمیمات دقیق‌تری بگیرد. سیستم‌های اویونیک کوثر شامل نمایشگرهای دیجیتال، رادار پیشرفته، سیستم شناسایی دوست از دشمن و سیستم‌های ناوبری بروز است. او توضیح می‌دهد که نمایشگرهای دیجیتال در کابین خلبان به گونه‌ای طراحی شده اند که تمامی اطلاعات مورد نیاز به صورت کاملا واضح و دقیق در دسترس خلبان قرار می‌گیرد. این نمایشگرها با کاهش نیاز به بررسی ابزارهای مختلف، تمرکز خلبان را افزایش می‌دهند. همچنین رادار کوثر به خلبان این امکان را می‌دهد که اهداف را در فاصله‌های دور شناسایی و رهگیری کند و با سیستم شناسایی دوست از دشمن توانایی تشخیص اهداف دوستانه از دشمن را داشته باشد. یکی دیگر از مباحث جلسه به بررسی سیستم پیشرانه و موتور جنگنده کوثر اختصاص دارد. مهندس موسوی که در تیم طراحی موتور جنگنده ها فعالیت دارد، درباره ویژگی های موتور کوثر صحبت می کند. او توضیح می دهد که موتور این جنگنده بر اساس موتورهای بومی تولید شده و از فناوری های پیشرفته برای افزایش کارایی و کاهش مصرف سوخت استفاده می کند. مهندس موسوی توضیح می‌دهد که موتور کوثر در مقابل موتورهای قدیمی‌تر کارایی بالاتری دارد و توانایی تولید نیروی بیشتری را داراست. این افزایش قدرت موتور باعث می شود که کوثر بتواند سرعت بالاتری داشته باشد و در عملیات‌های هوایی و نبردهای هوایی عملکرد بهتری از خود نشان دهد. همچنین سیستم‌های کاهش نویز و بهبود مصرف سوخت در این موتور به کار گرفته شده اند تا کوثر بتواند مدت زمان بیشتری را در هوا بماند و مأموریت‌های طولانی‌تری را انجام دهد. سروان احمدی که از خلبانان با تجربه کوثر است، درباره توانهای رزمی این جنگنده و تسلیحات قابل حمل توسط آن توضیح می‌دهد. او بیان می‌کند که کوثر قابلیت حمل انواع موشک‌های هوا به هوا و هوا به زمین را دارد و به سیستم‌های تسلیحات پیشرفته مجهز است که توانایی ضربه به اهداف مختلف در زمین و هوا را برای آن فراهم می‌کند. سروان احمدی اشاره می‌کند که این جنگنده قابلیت حمل موشک‌های کوتاه برد و میان برد را دارد و با استفاده از رادار و سیستم‌های شناسایی می‌تواند اهداف دشمن را به طور دقیق شناسایی و مورد هدف قرار دهد. علاوه بر موشک‌ها، کوثر مجهز به توپ‌های جنگی پیشرفته این نیز هست که در نبردهای نزدیک هوایی بسیار کاربردی است.
این ترکیب تسلیحاتی به کوثر اجازه می‌دهد تا در انواع مأموریت‌های تهاجمی و دفاعی به خوبی عمل کند و به سلاح قدرتمند در نبردهای هوایی تبدیل شود. در ادامه جلسه گزارش‌های از آزمایشات میدانی کوثر ارائه می‌شود. صدفان مرادی که مسئول تیم آزمایشات میدانی است، توضیح می دهد که کوثر در شرایط آب و هوایی مختلف و در ارتفاعات گوناگون آزمایش شده است و نتایج نشان داده اند که این جنگنده به خوبی در برابر شرایط دشوار عملکرد داشته و قابلیت‌های خود را حفظ کرده است. او توضیح می دهد که یکی از چالش‌های اصلی در طراحی کوثر مقاومت آن در برابر تغییرات دمایی و شرایط آب و هوایی بوده که با انجام بروزرسانی‌ها و استفاده از مواد مقاوم این چالش‌ها برطرف شده است. به عنوان مثال کوثر در آزمایشات ارتفاعات بالا توانسته است به خوبی از مانورهای پیچیده برآید و توانایی خود را در اجرای مأموریت‌های هوایی اثبات کند. با وجود موفقیت‌های به دست آمده، برخی چالش‌ها نیز همچنان وجود دارند. یکی از موضوعات مطرح شده در جلسه بهبود و بروزرسانی بیشتر سیستم‌های جنگنده است. مهندسان به این نتیجه رسیدند که برای افزایش کارایی کوثر نیاز است که به تکنولوژی‌های جدیدتری دست یابند و سیستم‌های ناوبری و تسلیحات آن را همچنان بهبود ببخشند. و این توانمندی رو به صعود است. در پایان جلسه سرهنگ رضایی جمع‌بندی کوتاهی از مباحث مطرح شده ارائه می‌دهد و تأکید می‌کند که کوثر نه تنها یک گام بزرگ در پیشرفت صنعت هوایی ایران است، بلکه نشان دهنده توانمندی مهندسان و دانشمندان داخلی در تولید تجهیزات پیشرفته دفاعی است. او با تأکید بر لزوم تداوم کارهای پژوهشی و ارتقاء فناوری بیان می کند که نیروی هوایی قصد دارد برنامه‌های توسعه بیشتری برای کوثر و جنگنده‌های مشابه داشته باشد. در پایان مقرر می شود که تیم‌های مهندسی و عملیاتی همچنان به کار روی بهبود این جنگنده ادامه می دهند و برنامه‌های آموزشی گسترده‌تری برای خلبانان کوثر فراهم می شود تا آنها بتوانند در شرایط واقعی از تمام قابلیت‌های این جنگنده بهره برداری کنند. اینم از بررسی جنگنده کوثر. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. راستی اگر به هر نوع دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها از ما درخواست کنید تا براتون منتشر کنید.